هی گایز چطوریم بچه؟ امروز قرار بریم توی فتوشاپ و یاد بگیریم که چجوری یه تامنیل بسازیم. حالا اینکه چه افکتایی اون تامنیل رو بهتر میکنه یا باید کلا چیکار کنیم تو فتوشاپ که بتونیم این کار رو انجام بدیم و تو این ویدیو قراره یاد بگیرین. فقط قبل از اینکه بریم آموزش رو ببینیم لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره، اون زنگوله کنارش هم حتما بزنید که هر وقت ویدیو جدید گذاشتم واسهتون نوتیفیکیشن بیاد و بتونید ویدیومو ببینید. اوکی گایز، اولین کاری که باید بکنیم و خیلی مهمه اینه که فتوشاپ رو باز کنیم. خورشید پشتش به ماست، تا حالا میدونستی؟ اوکی گایز، ما برای اینکه یه تامنیل واسه یوتیوب بسازیم به این نیاز داریم، HDTV 1080 و این ریسنت هام اونایی که قبلا ازش استفاده کردم. اگه میخواین پیداش کنید باید برین توی فیلم اند ویدیو و این اولیه همونی که ما بهش نیاز داریم. کریت رو میزنیم. خب اوکی، اینجا برای اینکه حالا این خط ها از بین بره کنترل اچ رو میزنیم. اوکی گاز، ما اینجا باید عکس خودمون رو بیاریم توی فتوشاپ و ازش استفاده کنیم. بریم ببینیم چجوری باید انجامش بدیم. اوکی گاز، من یکی از عکسای حالا قدیمی فرشاد رو از توی گوگل پیدا کردم، دانلودش کردم و آوردم این قسمت که حالا ازش استفاده کنم و با این عکس تامنیلمو بسازم. خب کاری که باید بکنیم برای حذف بک‌گراند عکس، اولین کار کلا برای اعمال تغییر روی عکس اینه که بریم این قسمت روش راست کلیک کنیم، اینجا ریست رایز لایر رو بزنیم و خب از الان به بعد شما میتونید یه تغییراتی روی عکس ایجاد کنید، حالا هر تغییراتی که بخواید. خب 3 تا ابزار هست، نمیدونم 3 تا یا 4 تا بود، الان میریم نگاه میکنیم. اوکی گایز، برای اینکه روش یه تغییراتی اعمال کنیم اینجا روش کلیک میکنیم. از این قسمت 3 تا آبجکت داریم که هر 3 تاش واسه حذف بک‌گراند یا حذف قسمت از عکس. اولی آبجکت سلکشن توله، خودش به طور خودکار وقتی میارینش رو عکس اون قسمت پشتی رو حذف میکنه. حالا اگه بریم این وری هم میتونه این خود کاراکتر رو پاک کنه از توی اون عکسمون و یه جورایی خودش خودکار عمل میکنه و خب میتونید ازش استفاده کنید. دومین ابزاری که میتونیم استفاده کنیم کویک سلکشن توله که اگه بریم نزدیک اون اطراف و اون چیزایی که حالا هم رنگ هستن رو با هم سلکت میکنه و خب میتونید این شکلی ازش استفاده کنید و دور تا دورش رو برین. خب سومین گزینه ماجیک وان توله که اون مثلا اگه شما یه عکسی داشته باشین که بک‌گراندتون دقیقاً یه رنگ باشه، مثلا از پرده سبز استفاده کرده باشین یا یه همچین چیزی، اون قسمتی که هم رنگی هست رو واسهتون سلکت میکنه. مثلا این نارنجیه رو الان میخوایم سلکت کنیم، میبینیم که کامل این نارنجیه چون یه رنگه اینو سلکت میکنه که اینم حالا میتونید تو جای خاصی ازش استفاده کنید. ولی اون ابزاری که من ازش استفاده میکنم این قسمت پنتوله که این به نظرم بهتره واسه حالا اگه میخواین دقیق تر سلکت کنین این خیلی اوکی تره. کاری که ما انجام میدیم اینه، میریم از این قسمت سلکت میکنیم و خب دور تا دور عکسمون رو میریم. فقط یه نکته رو بهتون بگم، اگه یه جا کلیک کنید و نگه دارید بکشید میتونید بهش یه قوس بدید و میتونید حالا از این هم استفاده کنید هر جا نیاز داشتید. اگه اشتباهی کردین که خواستین برش گردونین، مثلا یه همچین کاری کردین که روی عکس نبود، میتونین کنترل زد رو بزنید. حالا اکثر اونایی که با پیسی کار میکنن میدونن، ولی خب کنترل زد آخرین حرکتتون رو برمیگردونه. خب ما به همین روش دور تا دور عکس رو میریم. میتونید با گرفتن آلت اسکرول زوم آوت و زوم این کنین و اگه اسپیس رو بگیرین هم میتونید عکس رو حالا صفحه رو تکون بدید، عکس رو نه، میتونید تو همون بک‌گراندی که دارید این ور اون ور برید. اوکی، ما اینو کاملش میکنیم و ببینیم نتیجه چی میشه.
اوکی گایز، تنها کاری که لازمه برای کامل کردن این سلکت انجام بدیم اینه که نقطه اول رو به نقطه آخر وصل کنیم و خب نمیتونیم از اینجا الان وصلش کنیم چون نصف تصویرمون قطع میشه. میاریم اینجا و تمام. خب حالا چیکار میکنیم که بک‌گراند حذف بشه؟ روی این قسمتی که سلکت کردیم راست کلیک میکنیم، میک سلکشن رو میزنیم، میذاریم روی همون یک باشه و اوکی رو میزنیم. خب میبینیم همون کاری رو کرد که اون ابزارا واسمون انجام میدادن. خب الان اگه شما دیلیت بزنید خود عکس حذف میشه، یعنی اون چیزی که داخل سلکشنه. ولی خب ما میخوایم بک‌گراند رو حذف کنیم. برای این کار باید کنترل شیفت آی و دیلیت رو بزنید و خب بک‌گراند رو حذف میکنه. یه بک‌گراند تک رنگ واسهتون میذاره. یه بار دیگه دیلیت رو خیلی معمولی بزنید، دیگه نمیخواد اون دکمه‌های ترکیبی رو بزنید، فقط یه بار دیلیت رو بزنید و بک‌گراندش حذف میشه. برای اینکه این خط سلکشن بره کنترل دی بزنید. خب الان ما این رو داریم، میاریمش اینجا، یکم بزرگترش میکنیم. خب اوکی گایز، دومین کاری که باید بکنیم اینه که یه متن واسه تامنیلمون بنویسیم. حالا راجع به اون موضوعی که میخوایم تامنیل بسازیم یا ویدیومون راجع به اونه، باید یه متن بنویسیم. حالا اون متن دیگه به انتخاب خودتونه. میتونید از اینجا اون ابزار نوشتن رو انتخاب کنید. میتونید با زدن دکمه تی، بازم واسهتون همون باز میشه و فرق خاصی نداره. من الان مثلا دارم آموزش ساخت تامنیل رو میدم. اینجا می نویسم آموزش ساخت. خب بعد تامنیل رو میخوام جدا با یه رنگ دیگه بنویسم. ما میخوایم که فونت این رو تغییر بدیم، مثلا این فونتیه که من زیاد ازش استفاده میکنم، بی فرنازه. اوکی، حالا سایزش و اینا رو اوکی میکنیم، فعلا باش کاری نداریم. خب میریم تو این قسمتی که خالیه دبل کلیک میکنیم، یه پنجره واسمون باز میشه. اینجا میتونیم یه تغییراتی روی این اعمال کنیم. حالا من این خط رو از زیرش برمیدارم، بذار اینو ببندم، این خط رو بردارم. خب میریم اینجا. خب اینجا چند تا گزینه داره، میتونید متنتون رو سه‌بعدی کنید. از اینجا میتونید استروک واسش بذارید، میتونید یه سایه از درون بهش بدید، این برای سایه های بیرونی و اینا. اینجا هم 2 تا رنگ داره. این یه رنگ معمولیه که حالا میتونیم رنگش رو عوض کنیم، ولی اینجا میتونیم یه 2 رنگ حالا قشنگتر بهش بدیم. از این قسمت میتونید اون چیزایی که حالا خود فتوشاپ داره، رنگای ترکیبی که خود فتوشاپ داره رو استفاده کنید. مثلا این چطوره، این شکلی میشه. بعد حالا اوکی ترش میکنیم. من دوست دارم این آموزش ساخته زرد باشه، زرد به نظرم خوشگل تره. خب من یه دونه سعی میکنم زرد رو انتخاب کنم یا نارنجی، همچین چیزی رو. خب بعد میتونیم واسهش استروک بذاریم. اوکی گایز، فقط بک‌گراند رو حذف کردم که میتونیم اینجا روش کلیک کنیم و دیلیت رو بزنیم که این رنگش اوکی تر مشخص بشه. خب ما میتونیم از اینجا واسهش استروک بذاریم، این سایزشه، این هم اپاسیتیشه که حالا میتونیم بیشتر کنیم، کمتر کنیم، یا هر کاری که دوست داریم. به نظرم کلا باحال میشه. حالا من واسه این نمیخوام استروک بذارم، میتونم یه دراپ شادو واسهش بذارم. اپاسیتی رو یکم بیشتر میکنم، یه سایه تقریبا اوکی بهم میده، خوبه. خب الان این اوکیه، فقط رنگش رو کامل مشکی میکنم. میتونید بقیهش رو هم تست کنید، شاید کلا متنتون اوکی تر بشه. حالا مثلا این یه سایه داخلیه، میتونه سه‌بعدیش کنه.
اینجا میتونید یه رنگ دیگر رو، یه لایه رنگ رو بیارین روی اون متنتون که حالا رنگش رو تغییر بدید و اینا. ولی به طور کلی از همیناست که بیشتر استفاده میکنن و اوکی رو میزنیم. حالا میخوام تامنیل رو با همین فونت و همین تغییراتی که ایجاد کردیم داشته باشیم. آلتو میگیریم، این رو میاریم پایین تر و تامنیل رو مینویسیم. خب تامنیلمون اینجاست. من اوکی تکونش میدم، میارم اینجا یکم بزرگتر. خب ولی میخوام رنگش متفاوت باشه. من مثلا دوست دارم رنگش رو تغییر بدم. خب مثلا سبز. به نظرم این اوکیه. اوکی رو میزنم. بعد همین تغییرات رو میتونیم واسه عکسمونم انجام بدیم. روش کلیک میکنیم، میایم اینجا دبل کلیک میکنیم. خب یه دراپ شادو براش میذارم، یکم سایزش رو بیشتر میکنم. اگه دقت کنید اینجا یه سایه سبز از حالا اون نورایی که پشت سرش بوده افتاده که حالا بهتون میگم چجوری اینو برطرف کنیم. اوکی من دوست دارم بک‌گراند اون سایه یکم از سیاهی کامل بیاد بیرون. مثلا میتونم بنفش بزنم. به نظرم این بنفشه اوکیه. بعد اینر شادو یه چیز میده، یه سایه داخلی میده توی عکس که الان اینجا میبینید این شکلیه. اوپاسیتی رو یکم کم میکنیم. به جای قرمز میتونیم از آبی استفاده کنیم یا سبز. به نظرم سبز بیشتر بهش میاد. خب بازم اوپاسیتیشو کم میکنیم. به نظرم اوکیه. اینر گلو هم دقیقا همین کارو میکنه، فقط یه نمودار خطی تر داره، یعنی سایه نیست، بیشتر خطه. حالا میتونید صاف ترش کنید و اوکی ترم بشه. همین اوکیه. اوکی رو میزنم. بعد من اینجا یه سری بک‌گراند تامنیل و اینا رو دانلود کردم که شما میتونید از همینا استفاده کنید. برای دانلودش هم میتونید برید توی پینترست که به نظرم خیلی چیزای باحالی داره، سرچ کنید بک‌گراند یوتیوب، تامنیل یوتیوب و خب اینا رو واسهتون میاره. حالا مدل‌های خیلی زیادیه، من چند تا دونش رو دانلود کردم و فعلا از این استفاده میکنم. میتونید تعداد خیلی بالاتری دانلود کنید و توی گوگل هم سرچ کنید میاره، ولی خب حالا با کیفیت‌های مختلف و اینا. من همون پینترست رو بهتون پیشنهاد میکنم. واسه اینکه بیشتر مشخص بشه این یکی رو میارم که ببینید. ولی خب یه همچین مثلا آموزش ساخت تامنیل به درد یه همچین بک‌گراندی نمیخوره، یعنی در واقع یه همچین بک‌گراندی به دردش نمیخوره، برعکس گفت. خب الان میبینیم که این روی تصویره. اوکی که بزنیم یکم اون کیفیتش و اینا اوکی تر میشه. میریم این بالا، میاریمش پایین و زیر همه لایه‌ها قرار میدیم که همه لایه‌ها بیاد رو. ولی خب میتونیم از یه بک‌گراند خیلی باحالتری استفاده کنیم، ولی روی این بک‌گراند که حالا بیشتر مشکیه میشه چیزای باحالتری گذاشت و خب بیشتر مشخص میشه که دقیقا چه اتفاق افتاده. خب یه چیزای دیگه ای هم هست مثل این، یا حالا کجا بود، یا این. مثلا من اینو میارم که یه چیز هیجان انگیزتری، یعنی زیاد خشک نباشه، یکم هیجان توش باشه. میاریم اینو، بازم همین کار رو میکنیم، میبریمش زیر، فقط بالای بک‌گراند قرارش میدیم. اوکیه. الان برای حذف این قسمت مشکیه روی همون عکسی که میخوایم سلکت میکنیم، این رو از نورمال میذاریم روی اسکرین و
این شکلی میشه. از اینجا میتونیم اوپاسیتیشو کم و زیاد کنیم. بعد عکسای دیگه رو هم بخوایم میتونیم بهش اضافه کنیم، متنای دیگه یا هر چیزی. و این منویی که بهتون گفتم، این منو رو میتونید از همش استفاده کنید و ببینید کدومش بیشتر به درد کارتون میخوره. شاید از اون حالا افکتایی که من استفاده میکنم زیاد به ویدیوهاتون نخوره، زیاد خوشتون نیاد ازش. میتونید از آبجکت های دیگهش استفاده کنید و افکت های دیگه استفاده کنید. فقط خواستم مکانش و اینا رو بهتون یاد بدم و اینکه به طور کلی قراره چی کار کنیم و با چه چیزایی میشه یه تامنیل ساخت. حالا هر چقدر خلاقیتتون بیشتر باشه میتونید یه چیز خفن‌تر و باحال‌تر بسازید. حالا مثلا میتونه رنگ این تغییر کنه یا بک‌گراند تغییر کنه و اینا، ولی به طور کلی یه تامنیل رو میشه خیلی راحت این شکلی ساخت و امیدوارم خوشتون بیاد. حالا تامنیل این ویدیو هم احتمالا از روی همین بزنم، اون تغییراتی که اوکی ترش میکنه رو انجام میدم و همینو میزنم. توی کار طراحی و اینا، کلا هر طراحی تامنیل یا نمیدونم لوگو طراحی میکنید، عکس رو ادیت میزنید، به نظرم باید تست کرد. یعنی این شکلی باشه که شما به طور کلی همه چی رو تست کنید. این شکلی نباشه که یه رنگ رو مثلا تست کنید بعد برید سراغ یه چیز دیگه. مثلا 10 تا رنگ رو تست کنید که معمولا هم همین شکلیه. بعد سایزها رو کم و زیاد کنید، اوپاسیتی ها رو زیاد کنید، کم کنید، کلا که به یه چیز مطلوب برسین که واقعا خوشتون میاد ازش. و به نظرم این شکلیه که آدم پیشرفت میکنه و به نظرم الگو برداری کردن از تامنیل های بقیه اصلا کار بدی نیست. میتونید برید از حالا یوتیوبرهای بزرگتر یا اونایی که حس میکنید تامنیلشون خیلی خفن و خوبه، برید ببینید که دقیقا چه ادیتی زدن و چه جوری تامنیلشون رو ساختن و از اونها ایده برداری کنید. سعی کنید از همون حالا افکت ها استفاده کنید، همون کارا رو انجام بدید که ویدیوتون بازدهیش بره بالاتر. اگه سوالی داشتین در این مورد یا دوست داشتین آموزش‌های بیشتری بذارم، حالا چه از فتوشاپ، چه پریمیر، چه برنامه‌های دیگه، اگه بلد باشم حتما انجامشون میدم و کار کرده باشم با اون برنامه‌ها. اگه از این ویدیو خوشتون اومد و واسهتون مفید بود حتما لایک کنید. چنل منو سابسکرایب کنید، اون زنگوله کنارش هم یه بار واسه همیشه بزنید که هر وقت ویدیو جدید میذارم بهتون اطلاع بده یوتیوب و بتونید ویدیومو ببینید. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدین. مراقب خودتون باشین. فعلا.